روز مادر بود. شیرینی و هدیه واسه مامانم گرفتم و کادو پیچش کردم. با هم دیگه رفتیم خونشون تا کادوشو بهش بدم. بغلش کردم و بوسیدمش، کادوشو بهش دادم. دونه دونه مهمونای بعدیمونم از راه میرسیدن و هر کدوم کادوی خودشونو به مامانم میدادن. شام رو که خوردیم، ظرفا رو شستیم، چیدیم یه گوشه. نوبت رسید به معرفی کادوها. این از طرف آبجی بزرگ است، این از طرف منه، این از طرف داداش بزرگه و اینم از طرف خواهر کوچیکه. مامانم هم دونه دونه کادوهاشو تست می‌کرد و ما هم براش دست می‌زدیم و چای و شیرینی می‌خوردیم. بعد داداشم مامانم رو به زور مثل دهه 60 بلند کرد که برقصه، ولی نرقصید و داداشم و ایلیا خودشون دست به کار شدن و مجلس رو گرم کردن. اینجام داشت ادای بابام رو در می آورد. خلاصه که بعد مهمونی هر کدوم آذوقه به دست برگشتیم خونمون. اینجا روستای گردشگری انبوه. امروز 28 مهر ماه جشنواره انارچینی. سرگون میباد منه بمون سوت زیخا روز مادر بود. شیرینی و میدونی چرا لاک باش عمرش طولانیه؟ چون سرش تو لاک خودشه. صبح زود بود که لحاف تشک‌ها رو جمع کردم و خونه رو جارو زدم. بعد تو ایوان کنار گلای شمعدونی غذای مورد علاقه مادر شوهر رو درست کردم. یه عالمه برگ رو زمین ریخته بود. همه رو جارو زدم و بردم ریختم پای درخت‌ها. لباس‌ها رو پهن کردم و به همراه آریا با موتور رفتیم خونه مادر شوهر تا غذایی که براش درست کرده بودم رو بهش بدم. این سری اول من بغلش کردم و بوسیدمش و یکم با هم دیگه صحبت کردیم. بعد دبه آب رو برداشتم تا برم از چشمه براش آب بیارم. انقدر هوا خوب بود توی اون برگ ریزون خوشگل پاییزی به خونه
برگشتم و موقع برگشت یه سر رفتم سر خاک عموی همسر. اومدم دیدم 2 تا کارت عروسی برامون آوردن و حیاط دوباره پر برگ شده. فردای اون روز رفتم خونه مامانم تا از باغچه‌شون خاک الک شده بیارم و گلم که کم مونده برسه به سقف رو هرس کنم و دوباره بکارم. به این خاک الک شده میگن که خیلی برای گل خوبه. اینجام حیاط باصفایی مامانمه. Bayram olup kızıl palçık ezeller, nakış vurup otakları bezeller, takçalara dizmeleri dizerler. Kız gelinin fındıkçası, henası, heveslenir anası, kaynanası. Bakıcının sözü, soğu, kağızı, ineklerin kulaması, ağzı, Çarşembenin gizdekani mevzi, kızlar diğer atılmasın çarşembe, ayna tekin, baktım atıl çarşembe. قشنگ نازت بری شما دیدید سبری رقیبینه نشتیره غرسنم کشتیره شده قشنگه گشه کش آب و رنگه گشه شده قشنگه گشه کش آب و رنگه گشه گشه شده ناز داره سماد دستگل داره گشه شده ناز داره سماد دستگل داره دیروز رفتم خونه مامانم، دیدم بابام داره توی باغ کار میکنه و مامانم هم تو آشپزخونه ماست درست میکنه. منم جارو رو برداشتم و یکم حیاط رو جارو زدم، نارنجای ریخته شده رو زمین و تخم مرغ‌ها رو جمع کردم و یه سر به گاوها زدم. بعد اومدم خونه، رو بالشی‌ها رو دوختم و خونه و ایوان خوشگلشون رو جارو زدم. بعد با کوکو رفتیم باغ، غذای مرغ و خروسا رو دادیم. بابام از باغشون ترش‌تره جنگلی آورده بود. با مامانم نشستیم، همه رو پاک کردیم و به همراه یکم نمک و یکم برنج گذاشتیم تا بپزه. بیرون هوا بارونی بود و ترش‌تره هم در حال پختن. غذا که پخت، با مرغ تنوری و کته‌های خوشمزه مامانم ناهار خوردیم و بعد رفتم خونه خیاط محلمون، لباس خوشگلم ازش گرفتم، اینم تنخورش. این سری با راننده شخصیم از این مسیر رویایی رد شدم و رفتم خونه مادر شوهر. دیدم مادر شوهر همه جا رو داره رنگ میزنه و برای عروسی آماده میکنه. خونشون بوی گل میداد. یکم تو ایوان نشستیم و گردوهای تازه‌ای که برادر شوهر از باغ آورده بود رو تو حیاط شکستیم و خوردیم. از اونجا پریدیم بازارچه ساحلی آستارا و مغازه دومادمون. بازارچه ساحلی از لحاظ تنوع عالیه. من عاشق این ظروف لعابی روسی شدم ولی خیلی گرون بودن. از اونجا رفتم مغازه داداشم. یکم خوش و بش و سلام و احوال پرسی کردیم. یه شال شیک مجلسی خریدم. تنوع محصول تو بازارچه بالاست و قیمت لباساشون مناسبه. از اونجا رفتم خونه مامانم، دیدم همه چی برای عروسی حاضر و آماده است. به نظرم این شعر حال و روز هممونه که میگه در درگه خلق بندگی ما را کشت، از بحر دونان دوندگی ما را کشت، گه منت روزگار و گه منت خلق، ای مرگ بیا که زندگی ما را کشت.
دلید سبری Салам, Эйдин Нурус, Зыбаны Украины. Поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, здоровья и семейного благополучия. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.